تازم رخش را در بیشه هایت بزایم رستمی از ریشه هایت تمام دشت های باز روشن تمام چشم سال عطر گلشن تمام روح به دنبال آن چند تن از مقامات بلندپایه آلمان از طریق نامه در جریان سفر قرار گرفتند و برخی از آنان کتبا تقاضای ملاقات کردند و تاریخ و محل این ملاقاتها و توافق طرفین معین شد. حتی روز اول دسامبر، یعنی 1 ساعت قبل از آنکه خبر ممانعت از سفر اعلام شود، رئیس کمیسیون روابط خارجی مجلس آلمان تلگرافی تقاضا کرد که با اعلیحضرت ملاقات گفتگو کند. صرف نظر از این، ما بیش از 1 ماه است که با مقامات پلیس آلمان در تدارک این سفر است. بنابراین کاملا آشکار است که تصمیم در مورد ممنوعیت سفر شهریاران با آلمان در آخرین لحظه به تحت فشار اتخاذ شده است. این کوتاه‌بینی سیاسی است. در شأن و منزلت انسان دموکرات و آزادی‌خواه نیست. حال جهانیان اروپی آگاه گشته‌اند که باند تبهکاران و رژیم غاصب تا چه حد از ملت ایران و صدای حق‌طلبانه ما وحشت دارد. روی خود را بسیج کنید. راه ما طولانی و دشوار، اما سرگشایی توافق در عمل و مقاومت از ویژگی‌های مبارزان راه آزادی و عدالت است. صفوف خود را فشرده‌تر کنید و با تکیه بر این پیروزی گام‌های استوار برای در پایان کلام خبر خوش دیگری برآمد شد و آن اینکه یکی از مبارزان با زحمت فراوان از داخل ایران پیام کوتاهی به روی کاست تهیه کرده و برای ما فرستاده است. متن پیام نشان می‌دهد که کاست ارسالی چه مدتی در راه بوده تا سرانجام اینجا رسید. این کاست شب است. من توجه شما را به این پیام مردم کشور ایران همگی جان منند. مردم کشور ایران همگی جان منند. خادم شاه هم و عاشق ایران همند. همه نوباوه یک شاخه و از یک شجرند. همگی خون هم و جسم هم و جان همند. روز میدان همه جان باخته یک میهن. روز میدان همه جان باخته یک میهن. همه یاران همند و همه قربان همند. تیرباران عدو را
همه سرباز شهنشاه رضا شاه جوان همه سرباز عشق و ایمان سلام سرزمین دوباره تیر را اندر کمان کن دوباره آرشی دیگر عیان کن به تازم رخش را در بیشه هایت بزاین رستمی از ریشه هایت سلام ای دشت های باز و روشن سلام ای چشم سار عطر گلشن سلام ای کوه های سخت و سرکش سلام ای آبی دریای بیغش به تابان شمس عشق مولوی را بخوانی نامه های مثنوی را شکوفا کن شکوه شرقیم را مداوا کن غم بی دردیم را سکوتم را به فریادی بدل کن تمام حرفهایم را غزل کن به مردانت بگو از نسل نوران بگو آزادگان از بند دور بگو از سوزها و سازهایت فدای مستی آوازهایت بگو اهریمنان با تو چه کردن بگو خون در دل صد پاره کردن زد آوازم بزن آهنگ دیگرگون من اشکن قفس را پر بزن جانها فدایت ای وطن تا قله ها